بینندگان عزیز سلام، شادگل خوجه هستم و برنامه اخباری آزادی رو با آخرین تحولات تاجیکستان و جهان تقدیمتون میکنم. نخست مرور خواهیم داشت به سرخط موضوع برنامه امروز 13 نوامبر. دوستان برای بهرام عنایت زاده شهرداری سابق کلوب 14 سال زندان طلب کرد. دادگاه به خانه مشورتی رفت. گروهی از مجرمین کوری در مسکو مرکز رایگان مشورتی حقوقی را به عنوان یگانه وسیله دفاع از حق خود استفاده می‌کنند. 3 ماه باز نمی‌توانم به اداره مهاجرتی وزارت کارهای داخلی روسیه وارد شوم. و ترکمنستان صاحب هیکل طلایی سگ شد. گذاشتن مجسمه سگ چوپانی را قربانگلی برد محمدов علامت ارجگذاری به جسارت بی‌مثل این جانور نامیده است. دوستان منطقه کلوب برای بهرام عنایت زاده شهرداری پیشین کلوب 14 سال زندان را طلب کرده است. رئیس دادگاه منطقه کلوب به رادیو آزادی گفت که مرافعه دیروز برگزار شد. همچنین دادستان به راننده سابق رئیس کلوب 9 سال و به یاردمچی او 5 سال زندان خواسته است. بهرام عنایت زاده ماه ایون امسال از جانب ماموران کمیته امنیت ملی بازداشت شده، از جمله به سوء استفاده از وکالت‌های منصبی، گرفتن پاره در حجم بزرگ و قلابی گمان می شود. پیوندان او قبلا گفته بودند که عنایت زاده هیچ یک از این اتهام را در مرافعه دادگاهی قبول نکرد و گفت که بیگناه می باشد. نمایندگان مقامات انتظامی دیروز سیراج‌الدین عبدالرحمنов معروف با نام ایشان سیراج‌الدین را از خانه‌اش در دوشنبه دستگیر کردند. نزدیکانش به رادیو آزادی گفتند کتاب و کامپیوترش را نیز بردند. سبب بازداشت معلوم نیست. نمایندگان ریاست کارهای داخلی پایتخت درباره دستگیر شدن او اظهار بیخبری کردند. ایشان سیراج‌الدین باری اول سال 2009 با گناه پیروی از جریان در تاجیکستان ممنوع سلفیه دستگیر و به 7 سال زندان محکوم شده بود. او را سال 2013 بر اساس قانون عفو آزاد نمودند و بعد از آن به ستایش حکومت و سیاست‌های آن پرداخت. از جمله در یک مراجعت نامه از بالا بردن نرخ استفاده اینترنت در تاجیکستان هم پشتیبانی کرد. سلام، اگر خط و خبر می‌خواهید ما داریم. نوید بامدادی، سرخط خبرها، اخبار تاجیکستان و جهان، گزارش‌ها و تحلیل‌ها. چی می‌گذرد و چرا؟ دانستن فهمیدن است. زمینه یا اپ ما را بگیرید. فدراسیای مجرمین روسیه در مسکو مرکز رایگان مشورتی حقوقی توسط تلفن را به راه مانده است. این مرکز برای مهاجران پیش بینی شده است که با سند و یا ویزا مشکل دارند و بنابر نبود مبلغ نمیتوانند برای مشورت به حقوقشناس مراجعت کنند. در کمتر از یک سال به این مرکز ده ها مهاجر کوری که اکثریت از کشورهای آسیای مرکزی هستند مراجعت نمودند. ولی مخصوصا در دوره کرونا ویروس شمار مهاجرانی که به کمک مرکز نیاز دارند زیاد شده است. در این باره گزارش را با هم می‌بینیم. یکی از دادگاه‌های مسکو دورانبگ باتیروف را به قانون شکنی گناهکار دانست و قرار اخراجش را صادر کرد. همچنین او 3 سال از حق ورود به روسیه محروم شد. معمولا در چنین حالت‌ها مهاجران اخراج شده به یگان بحث به وطن برمیگردند و منتظر دوباره گشاده شدن راه خود به مهاجرت می‌شوند. اما مهاجر جوان دورانبگ باتیروف خاموش نایستاد و توانست که در دادگاه تجدید نظر اثبات کند که قرار دادگاه اول بی اساس بود و او گناهی نکرده است. 3 ماه باز نمی‌توانم به اداره مهاجرتی وزارت کارهای داخلی روسیه وارد شوم. میگویند آنجا با سبب کرونا ویروس فرمان مخصوص تصویب شده است. حجت‌های من درستند و قرار هم در دستم هست. در نتیجه دورانبگ به مرکز تماس با حقوقشناسان مراجعت کرد. برای حل مشکل باتیروف نسخه حجت‌های او لازم بود. بنابراین او به این مرکز آمد. دورانبگ میگوید که مشورت‌های رایگان حقوقی برای مهاجران که خراجات زیاد دارند، از جمله برای پتنت، اجاره خانه و خدمت رسانی‌های دیگر پول می‌دهند، واقعا هم مهم است. به مرکز مشورتی ما همه روزه زنگ‌های زیاد وارد می‌شود. نه کمتر از 250 بار در یک روز به ما زنگ می‌زنند. سوال‌ها البته گوناگونند. مهاجران بیشتر درباره طرز گرفتن پتنت، عاید به ثبت نام در اداره مهاجرت و ویزا می‌پرسند. وادیم کوژنوف رهبر فدراسیون
فدراسیون مهاجران روسیه میگوید این مرکز از حساب گرانت پرزیدنتی مبلغ گذاری می شود. به گفته وی تصمیم است که کار مرکز وسیع‌تر شود. به ما شهروندان خارجی زیاد مراجعت میکردند. آنها به رقم دفتر ما زنگ میزدند. تلفن کاری ما به ایست زنگ میزد و ما به قرار آمدیم که مرکزی مخصوص تماس برای مهاجران تأسیس دهیم. در برابر زنگ های تلفنی مردم اینچنین در اینستاگرام و شبکه‌های اجتماعی می نویسند. گفتن ممکن است که این یک راه وسیع مراجعت شهروندان خارجی است که در روسیه کار و زندگی دارند. از روز 1 نوامبر لایحه مرکز مشورت بیپول برای مهاجران وسیع کرده شد و مهلت کار آن هم برای 14 ماه دیگر دراز شد. شما برنامه خبری رادیو زودی رو تماشا دارید. یک جوان همجنسگرای توجیک که ادعا میکند از سوی دو همکارش شدیداً لط و کوب شده است طلب دارد آزاردهنده هایش مجازات کردند و برایش جبران ضرر مالی پرداخت کنند. مقامات میگویند از حادثه آگاه هستند و در پی این پرونده جنایتی آغاز شده است. تحقیق آن را مقامات میلیسه نویه فردوسی بر عهده دارد. ای بانو فرمان داد که مرا لط و کوب کنند، از آنجا سور کنند و آنها مغضب آمدن مرا لط و کوب کردند که تو برکت اینجا رو میپرانی، تو این رفتار داری. این جوان 23 ساله که نام شرطیش سروش می باشد ادعا دارد که از سوی دو همکارش شدیداً لط و کوب شده است. او اقرار می شود که همجنسگراست. به این خاطر هم میگوید از جانب همکارانش شدیداً لط و کوب شده است. جاغ تشخیص نشان میدهد که جاغ پایانی از کنج چپ، از طرف کنج چپ با بجاشوی استخوان پاره ها شکسته است. سروش دانشجوی یکی از دانشگاه‌های پایتخت است که از یک ناحیه دوردست به شهر آمده در برابر درس برای دریافت مبلغ در سرتراشخانه کار میکرد. من گفتم که این خیلی بد رفتاری با من نکنه، هم خیلی کار کردن، من زدن، هوشم رفت. از هوش رفتم، پس از چند دقیقه باز به هوش آمدم، باز لط و کوب کردن. سروش 2 ماه باز با دسته حجت‌ها در بدر مقامات می‌گردد. میگوید میلیسه ها به قضیه لط و کوب او برخورد جدی ندارند و برعکس او را به بی‌آبرو کردن تهدید می‌نمایند و تحقیر و مسخره می‌کنند. بر ضد این مفتش از من می‌خواست که مرا دله کند، به خاطر که مساکش میگوید که شما آن را زدگی. سروش برای رسیدگی به قضیه لط و کوبش به دادستانی کل و دستگاه رئیس جمهور شکایت برده است. در پاسخ به نامه او از سوی دادستانی کل تاجیکستان که یک نسخه آن در دست رادیوی آزادی هم هست گفته شده است در پی شکایت این جوان در شعبه کارهای داخلی ناحیه فردوسی پایتخت پرونده جنایتی آغاز شده در تفتیش پیشکی قرار دارد. این جوان تاجیک بر این باور است که تفاوت در جنس نباید باعث برخورد بیرحمانه جامعه نسبت آنهای مثل او شود. وی نقل میکند که هنوز زمان خردسالی از جانب یک جوانی همسایه تجاوز شده و این حادثه هم بعداً زندگی او را به کلی تغییر داد. بعد از این کار من با فکرم دیگه شد و علاقم دیگه شد و همین کار. پس از این کار مثلا با همجنسگرایی تبدیل شدم. سروش میگوید خوب میداند که همجنسگرایی در جامعه تاجیکستان یک موضوع تابو و خطرناک است. او میگوید با درک اینکه در جامعه تاجیکستان افراد مثل او را اصلا قبول ندارند و با خطر روبرو هستند، بارها تلاش خودکشی کرده است. خانواده سروش درباره این حالت او خبر ندارند و او هم نمیخواهد در این باره به کسی از اطرافیانش لب گشاید. هرچند میگوید بعضا از آن پشیمان میشود که نتوانست زمان خردسالی از حادثه تجاوز به ناموسش به کسی از پیوندان خبر دهد. در عکس حال به اندیشه او شاید حالا زندگیش رنگ دیگر می داشت. همجنسگرایان در تاجیکستان زندگی پوشیده دارند. اکثرا مثل سروش اطرافیان و نزدیکان از میل همجنسگرایی آنها آگاهی ندارند و خود آنها نیز طرفدار آن نیستند که سیرشان فاش شده انگشت‌نمای خاص و عام گردند. با گفته سازمان‌های مدافع از حقوق همجنسگرایان همین عامل باعث شده است که همجنسگرایان مورد شانتاژ قرار بگیرند. هنوز سال 2013 3 میلیسه تاجیک به گمان شانتاژ یا طلب پول در عوض خاموشی از یک همجنسگرا بازداشت شدند. آمار دقیق همجنسگرایان در تاجیکستان معلوم نیست، ولی سازمان‌های حامی حقوق از آن اظهار نگرانی کردند که وزارت کارهای داخلی رویخط را ترتیب داده در آن نام 300 نفر همجنسگرا را جای داده بود.
برنامه خبری رو با گزارش‌های دیگر پی میگیریم و حالا درباره یک دانشجوی قصه میکنیم که میگوید برنامه‌های اینترنتی ساختش در میان کاربران کشورهای سابق شوروی استفاده برندگان زیاد دارد. تلاش این مصاحبه رادیو آزادی به خاطر ثابت کردن آن است که تاجیکستان نیز دارای برنامه‌سازان خوب میباشد ولی برای پیشرفت به کمک نیازمندند. جزئیات در گزارش علیشیر ظریفی و تهمینه حکیمова. در این ایوان خرد رستمجان هر روز پس از کار مشغول ساختن برنامه‌های اینترنتی است. او در این محیط 23 برنامه گوناگون تهیه نموده است که برای استفاده با زمینه اینترنتی پلی مارکت راه یافتند. یکی از رویه‌هایی که من انتخاب کردم این موبیل نی رازراباچ که یک برنامه‌ساز برای تلفن‌های موبیلی میباشد. از بس که خلق بسیار تلفن‌های موبیلی استفاده می‌برند ما کوشش کردیم که برنامه‌ساز در تلفن‌های موبیلی شویم. این جوانی تاجیک میگوید از خردی به برنامه‌سازی ذوق داشت و نخستین برنامه خود را 3 سال قبل زمانی دانشجویی‌اش تهیه نموده است. 5 برنامه ما در اسنگ در توپ استفاده هستند که یکی از برنامه‌هایی که امروز بسیار مردم استفاده می‌برند زیاده از 120 دلار دنیا استفاده می‌برند. برنامه ما را учить английский язык с нуля است. در این ما گراماتیک زبان انگلیسی لغات و دیگر امکانات‌ها در ilova کردگی هستیم. رستمجان دانشگاه را با اختصاص اینفرماتیکا ختم نموده است ولی میگوید کاری مناسبی پیدا نکرده حالا در یک کارخانه استحصالی بیرون از اختصاصش فعالیت میکند. او میخواهد مشتریان یکی از برنامه‌های خود را به 1 میلیون نفر رساند. وقتی که ما 1 میلیون در رساندیم ما میتوانیم در تمام دنیا گوییم که ما تاجیکان قفو ماندگی نیستیم. برنامه ما را 1 میلیون آدم استفاده برده شده است. با قول این جوان تمامی برنامه‌هایش نخست از سنجش گوگل گذشته بعداً به پلی مارکت راه یافتند. رستمجان قربانوف میگوید جوانان امروز بیشتر هوس دارند که اختصاص‌های حقوق شناسی و طبی را انتخاب کنند ولی باید جوانان درک نمایند که در عصر 21 برنامه‌سازی نیز آینده درخشان دارد. رستمجان 23 سال داشته در خانواده تاجر به دنیا آمده است. سالهای اخیر تلاش‌های برخی جوانان برای ساختن برنامه‌های اینترنتی بیشتر به نظر می‌رسد اما انتقادها نیز از کار برنامه‌سازان جوان گاهی صدام می‌دهد. خود جوانان نوآور می‌گویند برای عملی نمودن ایده‌هایشان با صفتی بهتر و جالب برای آنها شرایط و امکانات مالی ضرور است. ترکمنستان صاحب مجسمه طلایی سگ شده است. این هیکل که بلندیش 15 متر را تشکیل می‌دهد با تشبث پرزیدنت ترکمنستان بنیاد گردیده است. سگ علبه یکی از رمزها و ثروت‌های ملی این کشور اعلان شده است. اسکندر خواجه‌میرزاده موضوع ادامه می‌دهد. در یک میدان مرکزی پایتخت ترکمنستان مجسمه طلایی سگ قامت افراخت. رهبر ترکمنستان قربانگلی بردی محمدوف که به سگ‌های علبه مهر خاص داشته درباره آنها داستان نوشته است در مراسم پرده‌برداری شرکت ورزید. بردی محمدوف سر از سال 2007 این جمهوری سرشار از ذخیره‌های گاز طبیعی را سروری نموده سگ و اسب را همچون رمز و مایه افتخار ترکمنستان استفاده می‌برد. بردی محمدوف که با لقب ارقدق و یا حامی ملت معروف میباشد در سال 2017 به پرزیدنت روسیه ولادیمیر پوتین یک طفل علبه را تحفه کرده بود. و اتحادیه اروپا هفته جاری ضمن مکالمه از مقامات تاجیکستان خواسته از قرارهای کمیته حقوق بشری سازمان ملل و گروه کاری سازمان برای تحقیق بازداشت‌های خودسرانه را اجرا کند. هیئت به قضیه بزرگمهریار وکیل زندانی تاجیک تاکید کرده است که به گفته کارشناسان سازمان ملل غیر قانونی و با قانونشکنی‌های زیاده زندانی شده است. بینندگان عزیز با همین میرسیم به پایان برنامه امروز. تشکر به یکایک شما برای همراه با ما بودن. تا صحبت بعدی میتوانید زیر نشانی www.azadi.org از وبسایت رادیو آزادی استفاده کنید. نوارهای جالب در آزادی ویدیو کانال ما در یوتیوب گذاشته می شود. برایتان عزیزان در 2 روز آینده استراحتی با فراغت میخواهم. خود را احتیاط کنید و خدا نگهداری حرکتتان باشد.